بچه‌ها بریم تو استارفیلد. وسط نمایش دفعه ما فکر کردیم 1 ساعت و نیم، ولی گفتن بریم تو استارفیلد. پس میریم تو استارفیلد. ویدیوشو میخوام جدا کنم ببینم چیکار کردی. باید 60 فریم باشه. من 4K برام مهم نیست، باید 60 فریم باشه. این گرافیکی که نشون میدن مال 2 از قبله، باید 60 فریم باشه. ببینم چیکار میکنی. سلام به همه، من تاد هاواردم، متخصص ضرب در 16. همونجور که میدونید من اومدم توی استودیو بتستا تا به شما نشون بدم که چطوری یک بازی مثل فالات 4 رو 16 برابر جزئیات و گرافیکش بالا ببریم تا چی از توش بیاد بیرون. فالات 76 دقیقا همین جملات دارم میگه. باور کنید همین حرفایی که دارم میگه. اون چی بود؟ ایکس باکس وان بود؟ مگه این بازی میخواد برای ایکس باکس وان بیاد؟ ما مسیر طولانی رو از موقع گذشته طی کردیم. به چه اسلوی خوشگلی هم هست. ما کارهای زیادی با هم دیگه انجام دادیم ولی هیچ وقت سعی نکردیم یه بازی مثل این بسازیم. امروز قراره چیزای زیادی از تیم بشنوید. همه خوشحالیم توی استودیو بتستا. خیلی باحال بود. سی فریم یا 60 فریم. این 30 فریمه. این اولین دنیای جدید ماست بعد از 20 سال. ولی خب این یه RPG جدیده. وارد دنیای جدید میشید که حس امکانات بی‌نهایت خواهید داشت. ولی این بار فقط یک دنیا نیست، بیش از 1000 دنیا. چون انتخاب اینکه کجا برید دست ما نیست، دست شماست. خب میدونم آقای تاد هاوارد، مثلا ما الان اینجا بریم چیکار کنیم؟ اینجا که هیچی نیست، بریم چیکار کنیم توی این دنیا؟ شما بفرمایید. باید بریم سنگا رو بکنیم دیگه. That isn't just a backdrop. That moon is actually there orbiting the planet. Yes, میگه اون چیزی که میبینید فقط یه عکس نیست، میتونید بهش برید سمتش رو چیزش کنید. ما کل اون کهکشانی که دورتون هست رو شبیه سازی کردیم. میگه نور پردازیش ریل تایم گلوبال ایلومینیشن، یعنی یه منبع نور داره میتابونه. مهم نیست، نتیجهش عادیه. And of course, you can play it in third person. سوم شخص، بله. نباید 30 فریم نشونش میدادن. نباید 30 فریم نشونش میدادن. We love exploration and rewarding it, but you do explore differently in this game given its scale. That usually involves exploring an area you've landed in. والا 1080 پیش 60 فریم گذاشتم. من دوست دارم این نومنز اسکای. ولی نومنز اسکای 100 برابر اینه گرافیکش. حالا بذاریم چی برش کنم. برای تیراندازی. تو نومنز اسکای شما از کارا نمی‌کنی طبیعتاً، تیراندازی نداری. این چون 30 فریمه اصلا تو حس بدی داره واقعا. ولی به طور کلی اگه طرفدار بازی بتستا باشید خب نسبت به بازی خودشون پیشرفت کرده. ولی خب میگم چون تو هفته‌های گذشته ما خیلی متخصص تو زمینه تشخیص نسل 9 داشتیم و اینا، من خیلی برام سوال بود که اون متخصصین عزیز نسل 9 و 8 و اینا اینو تو چه نسلی کاتگورایزش میکنن، قرارش میدن، چه غذاهایی با جزئیاتی بود. اینو من بعداً باید ویدیو اصلیش از خود ایکس باکس بگیرم چون این خیلی محوه، اصلا هیچ معلوم نیست. یه 80 پی داریم نگاه میکنیم دیگه، هیچی معلوم نیست، تاره.
خب مثلا این نکته که هست اینه که وقتی میزنی باید لود شه. شما وقتی سیاره رو میبینید اینجوری نیست که دلت بخواد مثل نومنز اسکای بلند شید برید سمتش، نه، انتخابش میکنید، دکمه رو میزنید میره تو لودینگ، میرین توی فضا، بعد میرید دو سمت اون، میخواد بشینه دوباره میزنید میره تو لودینگ، میرین پایین. For us, it's that contrast. That's where the visual interest is. Obviously, the NASA, which is the rigid, hard. میگه ما هدف اصلیمون این بود که سیستمی که خب خیلی از ناسا الهام گرفتیم. کشتی شما خونه شماست. یک حال و هوای رترو داره، آنالوگه، سبک فیلم فضایای قدیمی، نه مثلا خیلی فوق آینده. من دوست دارم این آرتر رو بیشتر دوست دارم تا خیلی آینده نگرانه. مثلا الان ما این مپ شماست، اطلاعات مختلفش رو میتونید ببینید، یه مکانی رو میتونید انتخاب کنید که کجا فرود بیاید یا یه مکانی که دلتون میخواد. مثلا میتونید بزنید عقب‌تر سیارات دیگر رو ببینید. این دنیا بزرگه و اینجاست که شما میتونید پلنت ها و سیاراتی که روشون مأموریت دارن رو ببینید. میزنید به بیرون میبینید که سیستم های دیگه هم هستن. مثلا اون که سالهای نوری از شما فاصله داره. میزنید این جامپ میکنید. But for now, we'll plot a course to the Alpha Centauri system. میریم به آلفا سینتاری. چقدر شبیه اسم اون قضیه استار وارزه. مثلا چجوری میره؟ ببینیم چجوری میشه. این یه دونه کاتسین نشون میده. اگه با این سرعت بیاد خوبه خداییش. با همین سرعت اگه بیایم خب حالا بعد چرا نمیتونیم روش فرود بیایم؟ چرا اون مرحله رو انجام ندید ادامه‌شو؟ یعنی شما در واقع بعد اون منو رو انتخاب میکنید، اینو بهتون نشون میده. شما نمیتونید اونجایی که برید بهش برسید و فرود بیاید. در واقع اومده مراحل بسیار زیاد بازی رو توی یه سری مپ های که 1000 تا مپ با تم های مختلف پخش کرده. It's the biggest city we've ever made. Not just in size, این بزرگترین شهری که ما تا به حال ساختیم. Crowds and quests. So the main focus when we're هدف اصلی ما وقتی داشتیم این شهر رو طراحی می‌کردیم این بود که داستان ما رو پشتیبانی کنه. This is a colony war memorial. It's a few moments of gameplay that make the space feel like it's full of real characters that are going about their day-to-day lives. خب مکان‌های تو بازی هستن که شما حس می‌کنید واقعا واقعی‌اند، چون آدم‌ها توشن و اینا. اینجا جایی که سفر شما با فکشن کانسلیشن شروع میشه. Welcome to Constellation. انیمیشنشو عوض کردن. انیمیشنشو عوض کردن. این همونی که اصلا قیافه این زنه رو عوض کرده بودن. اون دفعه این شکلی نبود. خب اینا یه گروهی هن که جستجوگرن، کاوشگرن. So alien, and I'm certain one of them reached out and spoke to you. The artifact. If you could place it on the table here. Oh my God. Look at how it's coming together. نگاه کن آرتفکت چجور داره راه میفته. اینو یک موجود باهوش ساخته اینو. یک قیافش عوض شده. تو تریلری که الان تو نمایش خودشون نشون دادن هنوز شبیه همون زنه بود که تو قبلی نشون داده بودن، ولی اینجا عوض شده. The gifted scientist and Sarah Morgan's protege, and Walter, a very successful businessman in the settled systems and Constellation's financier. Anything goes as long as you have the money. There's also Vlad, the ex-pirate, اینا آدمای مختلف گروه میمونن. space cowboy, and Barrett. You know what I hate about these pirates? Barrett. Completely resistant to my otherwise irresistible charm. The journey you take with Constellation is just the first of many you'll embark on. The settled systems is home to all kinds of different stories, people, and adventures for you to uncover. سیارات کلی داستان دارن که شما برین کشفشون کنید. خب دیگه تنوع خیلی خوب ایجاد میکنه. اون موقع مثلا الان اگه بخواسته فالات دیگه بسازه یه منطقه یه شکل بود همش.
اگه میخواست اسکایریم بعدی رو بسازه همش یه شکل بود، ولی اینجوری شما هر سیاره که میرید فضاش شکلش عوض میشه و تنوع ایجاد میکنه. They consider themselves the true children of Earth. You ever think of joining up with the Vanguard? Help the United Colonies, even get your UC citizenship? New Atlantis isn't the only city within the United Colonies. The city of Cydonia on Mars to this day serves as the largest mining facility for the United Colonies. Beyond the United Colonies' reach, you might find yourself in a much more wild and independent coalition of star systems. This is Freestar Collective Space. سوم شخص. ما سوم شخص بازی میکنیم بازی رو. اول شخص حال نمیده. The Stone Root Inn is an Aquila City fixture. A ranger relies on judgment and intuition to do what's best for the people. Neon started out as a fishing platform, but is now known اینجا شهر به اسم نیان که اولش یه جایی بوده برای ماهیگیری، حالا شده شهر خودش. If you've got morality issues, this definitely isn't the job for you. چجوری اون تحریک جنسی میشه یکی از دن اون بکنم دستگاه عقیم سازی بود اون سه تا آدمی که داشتن میجن. Outside the bounds of civilized space, there are still plenty of unclaimed systems to explore, but these areas are also home to the most hostile factions in the galaxy. The great serpent hungers. All heathens shall be made dust in time. A new face. Is this the face of a brave runner here to challenge the Red Mile? They think the galaxy is theirs. They are wrong. It belongs to the Crimson Fleet. It always has. In Starfield, we're pushing our cities and settlements further than we ever have before. در استارفیلد ما جزئیاتش کنار دریام داره. در استارفیلد ما شهرامون رو داریم میدیم فراتر از اون چیزی که تو بازی خودمون ساختیم. So, ready to get out there? آماده بره بیرون. Throughout the galaxy, there are so many things to see and stories to experience. But the most important story is the one that you tell. یه داستان‌های مختلفی در طول این کهکشان هستن، ولی خب داستان‌های خودتون مهمه چی می‌سازین. One of the biggest overhauls was done through our character generation system. We scanned a wide range of faces from different age groups and ethnicities, and by mixing and matching out that data, we were able to create highly detailed and diverse characters. We use that exact system to create all the characters and NPCs you're going to see in the game. So any character you see, almost always is a character you could make yourself. میتونید شخص سازی کنید. اول شخص آخه بازی اول شخصی که بیشترش میخواید اول شخص تیراندازی کنید فایده نداره. باشو بیهوش شده بودی. اون چیز دستشه، اون جسمه که برای ردیابی دست اون زن ژاپنی هست. تو میدونی کی هستی؟ این شروع بازیه فکر کنم. اینا آشنا به نظر میرسه. شخص سازی اینجوری شروع میشه. You start your character creation journey as though you're cycling through employee records. واقعا ولی بهترین شخص سازی که تو عمرم دیدم مال هاگوارتس لگسی بود. رو دست هاگوارتس لگسی شخص سازی ندیدم. چقدر خفن بود Your journey from there can be as detailed or as quick as you want it to be. This new system has more to offer than ever before. Thank you very much. اما بعد ریشش رو انتخاب کنم با موهاش تمام میشه میره. With the various facial morphs you can blend together, the dermesthetic and makeup, blemishes, scars, piercings, teeth settings. It's a lot, but I think it's the most fun to use. Character creation is more than just how you look. This is also where you start to decide who you want to be. فراتر از اینکه فقط قیافتون باشه. اینجوری میتونید بک‌گراندتون رو انتخاب کنید. Backgrounds give you a bit of backstory and start you out with 3 basic skills. سه تا اسکیل اولیه بهتون میدن. You know, the crew still has a betting pool about which restaurant critic you must have crossed to wind up here. What's great about backgrounds is you never know when yours is going to come in handy. You could be in the middle of a fancy restaurant. سایبرپانک هست که 3 تا کلاس داره.
شما وقتی انتخاب میکنید بعد مثلا اینجا مثلا اگر بیست هانتر باشید یعنی شکارچی جانور باشید یک دیالوگ اضافه بهتون میده. 3 تا تریت هم داره که میتونید انتخاب کنید مثلا پشتوانش چی بوده. واقعا خودتی؟ باورم نمیشه نزدیک تو باید بایستم و همین نفس رو همین یا خدا چی داره میگه تریت های مختلف. پدر مادرت مثلا اگه انتخاب کنید میتونید به دیدار پدر مادرتون. خب یکم سفینه سوارش رو به اون نشون بده. مثلا اگه تریت وانتد رو بخرید دمجتون بیشتر میشه. مثلا دیپلمات انتخاب کنید، یک گزینه دیپلماتیک بهتون میده. عجب صحنه ای. نامردی، تریت نامردی. Once you've built the perfect character, that's when your journey can really begin. آره شما وقتی نقاشی وقتی کاراکترتون رو خوب بکشید نتیجهش میشه یک چیز خفن. Each time you level up, you get a skill point. شما هر بار که لول اپ میشین اسکیل پوینت به دست میارید که میتونید اسپات کنید برای بالا بردن اسکیلاتون. رنگ ها پیش هم تو میکنید تا 4 رنگ داره. مثلا بعد چالش های مختلف انجام بدید. 5 تا قفل باز کنید که بتونید چالش رو بگیرید برید رنگ 2. یعنی شما یه دونه لول اپ میکنید و هر چی چالش ها رو بیشتر انجام بدید هی رنگ اون کاره میره بالاتر. آره اسکیل های مختلف که رنگ های مختلف دارن. مثلا زیانوزولوژی میتونید جونورا رو کنترل مغز کنید. Boost pack out of the gate. I'm boost packing everywhere. این صحنه آسته داره که وست نداره. صحنه آسته داره. And just punch my way through combat. با مشت برید جلو مثلا. Invest in the skills that suit your playstyle. مخفی کاری میتونی بری مثلا. I'm very much a stealth player. دوست عزیزمون مخفی کارم هستن. دوست عزیزمون مخفی میره جلو. مخفی نری سمت من. من یه دفعه تو رو ببینم یه دفعه اینجوری چاپیلاکا میزنم رود چرخ و فلکت کار میزنیم. Fine, I'll issue you an access card. مغز قدرت تغییر مغزم داریم. با تلکنسیس مغز یارو رو عوض کنیم. نارنجکه رو گرفتیم تو هوا پس دادیم برای خودش. بله منفجر کردن چیزا رو خیلی دوست دارم. Exploration is a key aspect of جستجو بخش کلیدی از بازی‌های ماست و اینجا ما یک سیستم ستاره کامل داریم که چیزهای مختلفی روشونه دیگه. نمیدونم جونورهای مختلف روشونه. ما سعی کردیم یه تعادل بین فان بودن بازی و واقعی بودنش داشته باشیم. البته از ناسا هم کمک گرفتیم که چیزا غیر واقعی نباشن. Once we had created a grounded world, we could start looking at all the things that make that world fun. آره بعضی که دنیای واقعی ساختیم بعد شروع می‌کنیم فانش می‌کنیم. نه اول می‌سازیمش واقعی بعد فانش می‌کنیم. بعد شما وقتی توی فضا هستید میتونید با کشتی‌های دیگه هم مبارزه کنید.
It's all out there. همشون بیرونه. Ultimately, it's about rewarding your curiosity. در نهایت هدف ما اینه که کنجکاوی شما رو بهش هدیه بدیم. The alleys of a city or the vastness of space, you never know what you'll find. آره، شما هیچ وقت نمیدونید چی پیدا خواهید کرد. حالا بریم شخص‌سازی کشتی. بله. Space exploration is possible thanks to your ship. آره، جستجوی سیارات به لطف کشتی شما میتونه اتفاق بیفته. و اینجا مثل خونه شماست که میتونید قشنگ شخص‌سازیش کنید و شما منفجر میشید از کارهای مختلفی که با کشتیتون میتونه انجام بدید. کاستومایزش کنید، آپگریدش کنید، کرو بذارید که روشون مدیریت کنن. و همه اینا توی ایستگاه‌های فضایی اتفاق میفتن. هر اسپیس پورتی مسئول کشتی سازی خودشو داره که سبک مختلف خودشون دارن، یعنی هر اسپیس پورتی سبک خاص خودشو داره. آره، مثلا میتونید بکنین کشتی رو بارکش، کشتی جنگی. مثلا این کشتی اولیتون اسمش فرانتیره، کاستومایزش کنید، همه چیزا رو میتونید شخص‌سازی کنید و آپگریدش کنید. میتونید دونه دونه چیزاتون رو آپگرید کنید یا حتی وارد حالت شیپ بیلدر بشید. حتی شکل چیزاش هم میتونید. مثلا اگه یه بخش جدیدی بذارید که برای ساکنین کشتون باشه، فضای بیشتر میاره. مثلا اگه باک بیشتر براش بذارید، کاری میکنه که بنزینش بیشتر شه. رنگش رو میتونید شخص‌سازی کنید. بخشایی که انتخاب میکنید فقط تاثیر نذاره روی استات کشتیتون، داخل کشتیتون هم تغییر میکنه. مثلا میتونید یه ماژول به کشتیتون وصل کنید که تفنگ توش بسازید. بعد و هر کشتی سازی شکل و شمال داخلی خودشو داره. آره، مثلا از شرکت‌های مختلف که می‌خرید حس و حالش هم فرق می‌کنه. Our modified Frontier is a practical ship, but with a little creativity, your ship can look like almost anything you want. بله، میگه اگه یکم وقت بذارید کشتیتون هر شکلی بخواید میتونه بشه. I make them look like animals. میگه من که کاری که دوست دارم اینه که کشتیامو شبیه جک و جونورا بکنم. مثلا این شبیه یه دونه تمساه فکر کنم. Where it had like a giant tail to it. And we've done spiders, we've done mechs. یارو عقب با دسته کار نکرده مجبور دکمه رو نگاه کنه. Whatever your imagination is. هیچ موقعی دکمه‌اش کو. And while you can build your home among the stars the way you want to, you're probably not the only person who will call your ship home. مگه ما با این کشتی بعد بریم مبارزات جنگی بکنیم؟ اون اونجوری بسازیش آیرودینامیکش چجوری کار میکنه؟ Engines ready. بله، موتورها آمادن. Some of the members of Constellation can join you on your journey. These companions can serve on your crew, and they'll always be there when you travel. We'll be traveling together until we either find an artifact or this lead runs dry. Each companion comes with their own valuable skills for your ships and outposts. حالا دفعه دیگه باید این دوتا رو عوض کنن چون زن خوب شده الان قیافش. این دوتا الان مقدار مشکل دارتر شدن. I don't know that I've ever really loved anyone except you. And if you're looking for a little extra help on your ship, you can always hire additional crew at spaceports. Got any room on your ship for someone like me? You'll also meet potential crew members out in the world. Still think there might be a spot for me on your ship? I gotta get off this rock. Assign crew to your ship or outposts, and their unique skills will affect how they run. And just like companions, most crew members can lend a hand in the field. آره، کامپنیون‌ها هم میتونن بهمون کمک کنن. Around the core basics of a NASA machine. میگه اینو بر اساس یکی از رباتایی که تو ناسا ساخته شده ساختیمش. I still wanted to give it almost a humanoid personality. البته می‌خواستم یه حال و هوای انسانی هم بهش بدم. This tends to make him feel more human-like and give him a little personality. یکم شخصیت براش ایجاد کردیم، انسانیش کردیم یکم.
Using the shipbuilding tools and crew selection features in Starfield. آره با استفاده از ساخت سیستم شخص‌سازی کشتی‌ها و آدم‌های مختلفی که میتونید استخدام کنید بهتون کمک کنن، میتونید اون تجربه‌ای که دلتون می‌خواست داشته باشید از سیاره‌گردی رو به دست بیارید. حالا سوار کشتی سواری. We're putting you in the cockpit of your very own spaceship. ما شما رو بذاریم توی کاکپیت کشتی خودتون و توش هر کاری میتونید انجام بدید. مثلا میتونیم بریم سیاره بشینیم؟ نه، اون یه گونه کار نمیتونید انجام بدید. آقا وقتی میگی هر کاری میتونید انجام بدید، یکیش هم اینه که بریم سیاره بشینیم. نه. We've extended that sense of control to ship combat. It's not about just hitting your triggers to fire your weapons. It's a complex dance between your piloting skills and power allocation. مبارزه با کشتی‌های دیگه یه رقص بسیار پیچیده است که شما با شخص سازی چیزهای مختلف اون کشتی به اون عدد پایینه 14 تا چیز دارید. مثلا میتونید انجینتون رو قوی کنید، شلیک لیزرتون رو قوی کنید. اینا یه چیزایی که با موقع خود بازی میاد میفهمیم دیگه. بله، این از اینا کن الان داره چیزاشو خالی میکنه تو سلاحاش. بله، همیشه باید مراقب باشین، شما بیرون تنها نیستید. یه دفعه یکی ظاهر میشه و برو بریم میشی. مثلا با باز کردن لیول اپ های مختلف کمک میکنه که مثلا اون بخش های چه میدونم نقاط ضعف اون کشتی رو ببینی و اونجاهاشو بزنی. از نقاط کردن کشتی دشمن شما میتونید لوتش کنید. شما میتونید همه کشتی‌هایی که بهتون حمله میکنن قشنگ اوراق کنید. حتی میتونید یکم شخصی‌تر هم باشون چیز کنید، روبرو بشید و برید بهشون بچسبید با تفنگ برید داخل. وقتی کنترل کشتی دشمن رو بگیرید، حالا مال شماست. حالا میتونید بس واردش کنید به گروهان خودتون و هر جایی که خواستید بزنید بیاد و دوباره استفاده کنید ازش. البته شما وقتی توی فضا هستید میتونید برید یه سری چیزای اون وسط مثلا تو ببینید. مثلا اینجا یه جاییه که برید توش صحبت کنید با مردم. Let's see about getting you a proper ship with you. Maybe you'll dock with a gigantic battleship like the UC Vigilance. Or rub elbows with the galaxy's wealthy elite on a cruise ship fit for the stars. There are plenty of personal encounters to be had as well. با کلی آدما روبرو میشید. To trade, swap info. حتی با بعضی از کشتی‌ها میتونید برید مثلا دزدی فضایی انجام بدید. من هر وقت بازی میکنم این بازی رو اصلا دیوونه میشم واقعا و دوست دارم همش برم دزدی کنم از کشتی‌های دیگه. مثلا وقتی میرم تو اون کشتیه فقط ساندویچاشون رو میدزدم، چیزای دیگه‌شون رو نمیدزدم. من دوست دارم قهرمانی رو بازی کنم که فقط میرم چیزا رو از آدما میدزدم، مثلا ساندویچاشون رو فقط میدزدم. به خدا داشتم اینو میگفت. Hello, stranger. I just finished cooking up some food. If you want to come on over, just pop on by. Some of the best moments are the ones you discover on your own. بعضی از صحنه‌ها هم خودتون کشفشون می‌کنید. The thing I love most about Starfield is that it is a Bethesda game through and through. آره، چیزی که در با این بازی دوست دارم اینه که زیر و بمش یک بازی بتستاست. کلئوپاترا اومد. توی انسانی کشاورزی هم میذاره بکنه خوبه.
There are over 1,000 planets out there. بیش از 1000 سیاره اون بیرون در انتظار شماست. We want you to feel like explorers. ما می‌خوایم حس یک جستجوگر به شما بدیم. Exploring every inch. برید اینچ به اینچ اون سیاره رو بگردید. We want you to feel hopeful. ما می‌خوایم حس امید به شما دست بده. And sometimes و گاهی هم درگیر بشید. ما قراره یک زمین بازی گنده بهتون بدیم که با کلی اسباب بازی برید توش بازی کنید. سلام به همه. ما امروز چیزای زیادی بهتون نشون دادیم. and show you something a little bit different. ولی حالا می‌خوایم یه فاصله بگیریم با یه بسیار متفاوت‌تری بهتون نشون بدیم. کلکتور ادیشن. یه ساعت برای کلکتور ادیشن شده ساعت گذاشتن. خوب چیزیه. بازی ساعتی که تو خود بازی هم به دستش میاری. خب چه خوشگلم هست. 2188. یه جعبه خیلی خوشگلم داره. خیلی دقت کردیم به جزئیات جعبه این. Inspired by the cases that the astronauts used during the Apollo era to bring back samples from the moon. It's got an intricate locking mechanism, authentic, heavy, comes with a Constellation patch, NATO strap, and the overall functionality and believability of this as something that would exist in the world, in the Starfield universe. Oh, and hey, take this. ساعتتون گیر آورده. We actually have something else. یه چیز دیگه هم داریم. حالا که ما بخش از ایکس باکسیم، ما تونستیم با مردم شگفت‌انگیزی که در ایکس باکسن این دسته لیمیتد رو ساختیم. خیلی خوشگله. قرمز زیرش باحاله. بله این خیلی الهام گرفته شده از همون کنترلر کشتیتونه. یه هدست کاستوم هم ساختیم. بله یه جفت چیز خوشتیپ چرایی. این لو رفته بود فکر کنم. آره قشنگه. ما در تمام بازیامون همیشه به جزئیات ریز دقت میکنیم که حیات رو به بازی‌های ما میاره. استارفیلد یه دنیا از بتستا ورک نیست. این یک کهکشان از بتستا. ما خواستیم یه آزادی به شما بدیم توی این دنیای کهکشانمون. شما هم میتونید سیارات جذاب رو تجربه کنید، هم سیارهای ساکت. دیگه قبل از اینکه وارد یک سیاره بشید بهترین کار اینه که اونا رو اسکنشون کنید تا ببینید چه چیزایی توشه. میگه سیاراتی که ما داریم اتوماتیک ساخته شدن اون 1000 تا. بعد ما اومدیم مراحل خودمون رو روش کار گذاشتیم. After that, we have the system that adds interesting locations for the player to explore, creatures to encounter. اول سیاره رو اتومات میسازه، بعد میان بهش سری مثلا مرحله اضافه میکنن. That touch of environmental storytelling that Bethesda is known for. Aggressive creatures have been disrupting our experiments. Their habitat isn't far from here. If you could take care of them for us, we would be in your debt. So even if your friends were to visit the same planet that you had, you would have a different story to tell. What? میگه به این معنا که اگه دوستای شما وارد همون سیاره که شما رفتین توش بشید، یه سری مراحلش هست که اونا پروسیجرال اتفاق افتاده و داستان شما فرق میکنه. مثلا یه اتفاقای دیگه میفته رو سیاره. برای همه یه شکل نمیفته. مثلا نومنز اسکای دیگه که تکراری نیست.
یه خط اصلی داره که اونا اجرا میشه تو همه سیارا. بعد یه خط یه مشتم سیاره‌ایه که همینجوری میری توش هیچ چی نیستی، فقط جک و جونورهای مختلف توشن. حتی خب میگم این 1000 تا نومنزسکای بی‌نهایته. It's completely up to you how you want to interact with each planet. کاملا بستگی به خودتون داره که چجوری میخواین هر سیاره‌ای رو بگردید. مثلا برید توی سیاره‌ای مش چیزا رو معدن‌کاری کنید، فقط وایسید نگاش کنید. With the help of your scanner, you'll chart the uncharted and discover exotic wildlife. موجودات مختلف، گیاهای مختلف رو ثبت کنید. Have the skills, you can even figure out that certain creatures and plants, you can build an outpost and produce resources from those plants and animals. میگه بعضی از جونورها مثلا که مثلا میتونید بفهمید که اگه بکشینشون مثلا چه چیزی بهتون میده، چه موادی بهتون میدن برای کرافتینگ و این حرفا. When we were concepting these creatures, we really wanted to think of them as natural to the environment. We didn't want alien monsters. طبیعی باشن نسبت به اون دنیایی که توشن. نمی‌خواستیم یک جونورای فضایی بسازیم. می‌خواستیم چیزایی بسازیم که توی خود اون دنیا بخونه. When it comes to our exteriors, when the sun moves, all that light is calculated in real time through the atmosphere. Our biggest goal for lighting with Starfield was to make the game feel more filmic. نور پردازی هم در لحظه اتفاق میفته. To really make it feel more cinematic. و اینجوری سینماتیک تر میشه. After some exploring, you can find a بعد spot از to set up a جستجوی base محیط camp. بعد میتونید یه جایی رو پیدا کنید که یه بیس برای خودتون بسازید. اوتپوستاتون شما هر جایی دلتون بخواد میتونید بسازید. و هر کدوم از این قطعاتی که تو محیط میذارین هر کدومشون یه نقشی تو اون بازی دارن دیگه. یکیش مثلا آزمایشگاه، یکیش مثلا اکستراکتور، میتونه مواد رو استخراج کنه از زمین. where you can toggle between on-foot building, or you can now use a top-down isometric camera. دوربین‌هایی دادن به شما که از بالاتر ببینید و راحت‌تر بتونید شخص‌سازی کنید. Plan your structures and what the overall feel of your outpost is. And then when you're on your feet, you can really decorate and fine-tune things. بعد میتونید برید تو شخصی‌سازیش کنید و این حرفا. Add crafting and research stations in your outpost to utilize any مثلا میتونید بخش کرافت کردن رو به بیستون اضافه کنید و بعد اون چیزایی که پیدا کردید تو محیط رو چیزش کنید، اونا رو کرافت کنید. مثلا اسلحه‌هاتون رو شخص‌سازی کنید. Different ammunition like explosive rounds. All you stealth players out there will surely need a suppressor. You can also choose to go hands-on with melee weapons. میتونید با اسلحه‌های دستی برید جلو. I think it's always a delicate balance between like what's realistic, what's sim, and what's Hollywood. And I think we sort of err on the side of like what's fun for the player. آره، ما خیلی دنبال این نبودیم که اسلحه‌ها واقعی باشن. بیشتر دنبال این بودیم که ببینیم چی فان‌تره. We've completely overhauled our combat. ما در استارفیلد سیستم مبارزاتیمون رو خیلی پیشرفت‌تر کردیم. انیمیشن دشمن‌ها نرم‌تره. It just feels great. یه حس خیلی خوبی داره. We probably have more mods and more weapons in this game. ما مادها و اسلحه‌هایی داریم که فکر نکنم هیچ بازی دیگه این کارو کرده باشه بجز Borderlands. Upgraded gear is just one of the many factors to pay attention to when engaging in combat. You may need to switch things up based on your environment. مخفی‌کاری headshot. Gravity is different for each planet, and boost packs are excellent. گراویتی یا جاذبه برای هر سیاره متفاوته. بنابراین شما باید تغییر میکنه حستون.
Sometimes you'll even feel like you're flying. از وقتا احساس کنید پرواز میکنید. Zero gravity environments pose a یه different جایی هست که اصلا کلا صفر گراویتیش و چالش های جدید میاد. مثلا اگه شلیک کنید با اسلحه‌تون به عقب میرید. مثلا باید با یه اسلحه‌ای مثل اینجوری‌ها نوری استفاده کنید که شما رو عقب نزنه. High-powered electromagnetic induction ballistic arrays. Each barrel has its own targeting laser and can dish out some serious damage. تفنگ دد آیلند نه دد آیلند نه چی بود اون؟ دد اسپیسی. Or you like more compact weapons like pistols and submachine guns. Or maybe you prefer something bigger. موشک. گاتلینگ گان. Starfield's got you covered. استارفیلد همه اینا رو براتون آماده کرده. قدرت‌های فرابشری همه رو بیهوش کردیم توی حرکت. بازم ممنون که پیش ما بودیم. ما با هم متشکریم که شما وقت گذاشتید که اینجا بگذرونش. میدونم چیزای زیادی اتفاق افتاد که باستی حذفشون کنیم. ما هم خودمون خیلی وقت داریم بازی میکنیم. لحظات خاص برامون اتفاق میفته که دوست داریم با هم دیگه به اشتراکش بذاریم. This game is a reflection of the incredible and passionate team that made it. این بازی رو یه گروه پشنت ساخته. خودشون رو توش گذاشتن. حالا بذاریم لحظات جذاب اونا رو بشنویم. that our final combination of all the new tech has come together to create من خیلی دوست دارم که تکنولوژی جدیدی توی این بازی استفاده کردیم همه در کنار هم اومدن و فضاهای جدید را انداختن. من از جستجوی محیط ها خوشم میاد، موجوداتی که توش هستن و اینکه همه چیز بزرگه. من فوتو مودمون رو دوست دارم که عکس‌ها اینجوری بگیرم. من اون حس جستجو و کشف رو خیلی دوست دارم. من خیلی از سیستم اوتپوست ساختنمون لذت میبرم. بخش جالب من اینه که هر بار به یک سیاره جدید میریم یه تجربه جدیده. برای منم همینه به نظر من. منم همین بخش رو احتمالاً خوشم میاد. سیارات مختلف رو میریم میبینیم. There's something about seeing a tower over in the distance. یه چیز جالبی که هست که مثلا یه برجی رو در دوردست ها می‌بینیش و به خودت میگه که خب اینجا احتمالاً جاذبه کمه، من میتونم یه پرش بزنم برم بالای برجه. Diplomacy, exploration, freedom, the ending. Beskov, obviously. I love the robot so much. من عاشق اون رباتم. Sniper rifles, come on. Lever action. Rocket launcher, راکت لانچر دوست داره. اون این جونوره رو دوست داره. شاید بعضی خوششون نیاد. چیزی که بیشتر از همه از این بازی خوشم میاد آزادی اینه که دلتون میخواد کی باشید یا هر کاری دلتون میخواد انجام بدید. این چیزی که از یک بازی بتستا شما انتظار دارید اما در یک مقیاس بسیار بزرگتر. از طرف همه ما سعی داریم که شما استارفیلد تجربه کنید و لحظات خاص خودتون رو بسازید.
9-6 یا 6-9 الان این که شد خیلی شبیه استار چی اسمشون سایبرپانک، اونم همین 9-6 مگه نبود 6-9 نفهمیدیم بالاخره ما تو سپتامبر میاد دیگه. آره این هم اون پک ویژه هاشه. اگرم بخرید 5 روز زودتر بازی رو میذاره در اختیارتون. خب بچه‌ها مرسی که این نمایش استارفیلد هم با من بودین، هم ایکس باکس با هم دیدیم هم استارفیلد با هم دیدیم. حتما توی پادکست همون تحلیلش رو بیشتر صحبت بکنیم با هم دیگه. ولی وقتتون مرسی از وقتی که در کنار من گذروندین، امیدوارم لذت برده باشید. تا هیچ دیگه از امیر گیم شو، خدافظ.